با این همه زحمت بچه‌هاتون رو بزرگ کردین، عروس و دوماتشون کردین، الانم که میان خونتون بهترین اتاق، بهترین رخت خواب رو در اختیارشون میذارین و میگین که اینا جوونن، جاشون باید راحت باشه، رابطه مال ایناست. تا به حال به این فکر کردین که خود شما چقدر به این روابط نیاز دارین؟ و اگه بگم نیاز شما یه پدر و مادر، شما یه سن بالا، از نیاز یه جوون حیاتی تر و مهمتره باور میکنی؟ حقیقت اینه که اگر رابطه توی جوونی لذت جسمیه، برای شمایی که سن بالا هستی ضامن سلامتی روح و روانته، ضامن افسرده نشدنته، ضامن احساس جوانی کردنته و خیلی خیلی فواید بسیار مهم دیگه که کمی جلوتر به همه نکات اشاره میکنم. امروز میخوایم از رازهای مهم همبستری در سن بالا صحبت بکنیم و راهکارهایی رو برای اینکه با موانع و محدودیت‌هایی که در این سن به وجود میاد بتونین مقابله کنین تا بستر لذت رو بهتر و بیشتر فراهم بکنید. و یکی از پوزیشن هایی که خیلی خیلی راحت هست و مطمئنا هر زوج سالمندی هر چقدر هم محدودیت داشته باشه و درد مفاصل داشته باشه میتونه اون رو اجرا بکنه، که قرار این پوزیشن رو کمی در موردش توضیح بدیم که چطوری میشه انجامش داد. پس تا آخر ویدیو با من همراه بمون و این نکات ارزشمند رو به هیچ وجه از دست نده و در شیر این ویدیو هم کوتاهی نکن. مرسی. در سال 2013 در بریتانیا پژوهشی رو میان افراد سن بالا انجام دادن و نتیجه اون پژوهش این شد که افراد سن بالایی که به رابطه و همبستری اهمیت میدادن و در روتین زندگیشون مرتب این فعالیت رو داشتن، از لحاظ سن بیولوژیکی، از لحاظ سلامت روانی، از لحاظ سبک زندگی 7 تا 12 سال جوان‌تر به نظر می‌رسیدن. پس ببینید چقدر این روابط مهم و نباید دست کم گرفتشون. فرزندانی که حق حیات دوباره رو به پدر و مادرشون نمیدن باید بدونن که چه ظلمی رو بهشون تحمیل میکنن. ما پدر مادرایی رو داریم که کل زندگیشون وقف فرزنده و حتی یه اتاق خصوصی برای خودشون ندارن. یا پدر مادرایی که تنها شدن، حالا یا به واسطه مرگ همسر و یا به واسطه طلاق، و خیلی هم هستن که با فرزندانشون مشترک زندگی میکنن، که در اکثر خانواده‌ها متاسفانه این فرزندان با غرور و تعصب بیریشه جلوی زندگی دوباره پدر و مادرشون رو میگیرن. افراد توی سن بالا که به اجبار در تنهایی زندگی میکنن، امید به زندگی رو از دست میدن و افسردگی با دوز بالا هر لحظه در کمینشونه. پس این قضیه رو باید آگاهانه مدیریت کرد. تابوها رو باید کنار گذاشت و روشن فکرانه جلوی بحران حاصل از این تنهایی ها رو گرفت. نکته مهم اینه که همبستری در سن بالا باعث میشه مقدار خیلی خیلی قابل توجهی اندورفین در بدن آزاد بکنه، که آزاد شدن اندورفین سطح استرس و اضطراب رو در بدن به شدت کم میکنه و بی‌نهایت تاثیرگذاره. خب این استرس که بیاد پایین، مشکلات و درگیری‌های ذهنی خیلی سبک میشن و نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش این میشه که پدر و مادر، این افراد سالمند، آرامش قابل توجهی میرسن، چون داشتن رابطه فرصت دوباره‌ای برای ابراز عشق و زنده شدن روابط و در نتیجه هم امید دوباره به زندگی. پس بهتره که تابوهای ذهنی رو کنار بذارن و از حرف‌هایی مثل این که بگن از ما سنی گذشته، درست نیست حرف زدن ازش، خجالت داره، اینا رو بریزن دور و اینو در نظر داشته باشن که یه همبستری عالی و با کیفیت چقدر میتونه به شادابی روحشون، به حس قشنگ امید شیرین زندگی، به جلوگیری از افسردگی کمک کنه. درسته که تواناییشون کم شده و تعداد دفعات نزدیکی و این فعالیت رو معمولاً کمتر از جوانی خواهند داشت، ولی با معاشقه طولانی مدت توی همین تعداد کم هم میتونن لذت کافی رو ببرن. جالبه بدونید که طی یه گزارشی که انجام گرفت، از هر 10 نفری که توی گروه سنی 75 تا 85 سال بودن و اینم بگم حسابی روشنفکر و رابطه باز بودن و در واقع این فعالیت رو تعطیل نکرده بودن، 9 نفرشون صریح و شفاف به اهمیت معاشقه قبل از دخول اشاره کرده بودن و مسبب کیفیت فعالیتشون رو هم همین معاشقه میدونستن، که با معاشقه چقدر بدنشون آماده و قوی می شده که اون محدودیت توانمندی بدنیشون کمرنگ بشه و در واقع قوی تر تونستن از پسش بر بیان. و خب این نشون میده که چقدر در سن بالا درک بالاتره، احساسات عمیق‌تر و واقعی تره. پس باز هم تاکید میکنم معاشقه قبل از دخول براتون واجبه، چون هجوم احساسات،
توانمندیتون رو بالا میبره. بالاخره سن بالاست و عضلات تحلیل رفتن، پس نمیشه از خودتون انتظار یه همبستری همچون دوران جوانی رو داشته باشین. پرواضحه که الان نمیتونین و قدرت انجام خیلی از پوزیشن ها رو هم ندارین، اما این معاشقه میتونه خیلی توانمندتون کنه. از طرفی هم انتخاب پوزیشن مناسب میتونه خیلی کمک کننده باشه و شما اگر زوج سالمندی هستین که طبیعتاً درد مفاصل رو هم دارین، انتخاب پوزیشن های راحت و کم فشار میتونه به افزایش لذت و راحتی شما کمک بکنه که یکی از بهترین پوزیشن ها در سن بالا پوزیشن کناری هستش که بهش پوزیشن ساید باید ساید هم میگن که میخوام تا حدودی نحوه انجامش رو براتون توضیح بدم. شما مگر تا اینجای ویدیو با من همراه بودین، الان دیگه وقت شما لایک بیرنگ ما رو پررنگ بکنید و با گذاشتن یک کامنت به رشد ویدیو کمک بکنید. مرسی از همگی. اول از همه پیشنهاد من اینه که حتما از تخت استفاده کنید، چون بالاخره وقتی سن بالا میره درد مفاصل طبیعیه و وقتی از تخت استفاده میکنید کنترل این درد و کلاً حرکت کردن، خوابیدن، بلند شدن، نشستن با تخت خیلی خیلی راحت تره تا اینکه یه رخت خواب روی زمین باشه. پس لطفاً حتما یه تخت تهیه بکنید. گل پسرا، گل دخترا که ویدیو رو دارین میبینین، اگر مامان بابا تخت ندارن، یه تخت 2 نفره با بهترین تشک نرم و راحت براشون تهیه کنید لطفاً. خب بریم سراغ پوزیشن. هر دو به پهلو دراز بکشید. یکی از شریک‌ها باید به سمت دیوار و دیگری به سمت داخل تخت باشه. سر، پاها و کمر هر دوتون باید در یک راستا باشه. در سن بالا معمولاً گردن درد هم داریم. پس حتما نفری یه بالشتک کوچولو که فقط زیر گردنتون رو پوشش بده داشته باشین. شریک فعال که خب آغاز یک دستش رو دور کمر خانمش بذاره یا روی شونش و اون یکی دستش آزاد باشه که در واقع باهاش بتونه بدن رو حمایت بکنه و توی حرکت جلو و عقب بهش کمک بکنه. و برای اینکه به زانوهاتون فشار نیاد هر دو نفر زانوها رو خم کنید که توی این شرایط خانم میتونه که از یک بالشتک کوچولو بین 2 تا زانوش استفاده بکنه، بین 2 تا زانوش بزنه تا به زانوهاش فشار نیاد. حالا که موقعیت گردن، بدن، دستها، پاها همه میزون شد، حرکت ملایم و کنترل شده با حس خوب و حرفهای عاطفی محبت آمیز مخصوص این شرایط قطعاً شما رو از تمرکز روی درد مفاصلتون هم برمی‌داره. چیزی که خیلی ثابت شده و واضحه اینه که گاهن شما ممکنه با همین درد مفاصل، با همین رنجوری و تحلیل عضلات، اگر به قدر کافی توی حس باشین و همدیگر رو غرق محبت کرده باشین، خودتون پوزیشن مناسب و مچ با بدنتون رو اختراع می‌کنید. شوخی هم ندارم. ولی خب به هر حال همیشه این پذیرشه، این که ما در هر موقعیتی آنچه که هستیم رو بپذیریم و دست از سرزنش خودمون برداریم، فکر رو باز میکنه و راه حل ها رو توی ذهنمون شکوفا میکنه. بابا همینی که هست، من الان چه کنم بهتره. پس شما یه سالمند عزیزم هم به هیچ وجه احساس پوچی و ناتوانی نداشته باش و بدون که لذت بردن از رابطه هیچ ارتباطی به سن و سال و این محدودیت ها نداره و شما میتونی با نگرشی مثبت و ذهنی باز به همون حد از توانایی خودتون راضی باشین و لذت کافی رو ببرین. شما میتونید بهترین شرایط رو برای آرامش ذهنتون آماده بکنید. میتونید حمومو گرم کنین، با هم حموم برین، ماساژ داخل حموم داشته باشین که این ماساژ کلی بدنتون رو آماده و تحریک میکنه و از طرفی تاثیر خیلی مثبتی هم روی اختلال در نوز آقا و همچنین تاثیر مثبت روی خشکی ناز خانم داره. و رقم خوردن این اتفاق کاملا منطقیه، چون آرامش و حس خوب خودش به تنهایی کلید درمان خیلی از اختلال هاست. از طرفی هم خب سن بالا رفته و کاهش این میل و در واقع احساس ناتوانی درونی تا حد زیادی طبیعیه. ولی خب متاسفانه خیلی از شما عزیزای دلمون دیگه اومدین به صورتی که پرونده بسته شده و بی‌راه حل بهش نگاه میکنید، در صورتی که خیلی راحت میتونید به پزشک مراجعه بکنید و پزشک با معاینه و بررسی شرایط جسمانیتون، شرایط سلامتیتون، داروهای مناسبی رو جهت توانایی بیشتر در نوز یا داروهایی برای رفع خشکی ناز خانومتون برای برقراری رابطه با کیفیت تجویز بکنه و استفاده بکنید و درمان بشید. این یه حقیقته و باید بدونید که ناتوانی افراد سالمند
به هر دلیلی که باشه، حالا چه بیماری‌های قلبی و عروقی، چه به دلیل آرتروز باشه، چه به دلیل بی‌اختیاری ادرار باشه یا دیابت یا هر مورد دیگه‌ای که ناتوانشون کرده و در واقع الان برای رابطه نگرانشون میکنه، تمام این موارد قابل کنترل و جای هیچ نگرانی نیست. فقط باید بخواین، اهمیت رابطه رو درک بکنید و دقیقاً مخصوص این مورد برای این مورد به پزشک مراجعه بکنید تا محدودیت‌هاش رو براتون کنترل بکنه. شما باید به مزایای رابطه فکر بکنید که چقدر میتونه فواید مثبتی براتون داشته باشه که این مورد با چند ثانیه و با یه سیری توی تحقیقات انجام شده براتون آشکار میشه که افسردگی و اضطراب در افراد مسنی که رابطه و همبستری با کیفیت و معناداری دارن به شدت کاهش پیدا کرده و این نشون میده که چقدر این مسئله مهمه و شما هم باید مهم بدونینش. امیدوارم مطالب این ویدیو براتون مفید بوده باشه و امیدوارم که این ویدیو به سالمندان گلمون برسه، ببینن، اهمیت بدن و همچنین فرزندانی که پدر یا مادرشون تنهاست در ازدواج اونا کوشا باشن، نذارن تنها بمونن تا این اجزای دلمون سرحالتر، پر انرژی‌تر از قبل برکت و سایه زندگی ما باشن. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. اگر همراه جدیدمون هستین کانال رو سابسکرایب کنین تا با آموزش‌های بیشتری در خدمتتون باشیم. یه پلیلیست هم اینجا یوتیوب بهتون نشون میده. کلیک کنین، تماشا کنین. توی این پلیلیست یه سری از ویدیوها که پربازدیدترین بودن و شما اعضای دل دوستشون داشتین رو گذاشتم. کلیک کنین تا اونایی که ندیدین رو هم ببینین. از آموزش‌ها استفاده بکنین. دوستتون دارم. خدایا رو پشت و پناهتون.